همانندسازی دی ان ای. مولکول دی ان ای بر اساس نظریه کریک و واتسون یک مولکول دو رشته‌ای در هم تنیده شده و پیش برده است. مولکول دی ان ای در واقع از دو تا رشته تشکیل شده که از بازهای نوکلئوتیدی و بازهای عالی نیتروژنی در کنار هم قرار گرفته، مثل آدنین، تیمین، سیتوزین و گوانین. این بازها با پیوند هیدروژنی با هم دیگه تشکیل میدن و به صورت تکمیلی مکمل همدیگه قرار دارن. مولکول دی ان ای به صورت آنتی پارالل در مقابل هم قرار گرفته و رشته‌های اونی که 5-3 و رشته مقابل اون میتونه 3-5 بشه. برای رونویسی مرحله آغاز یا اینیسیاسیون اون رو داریم. برای این امر باید دو رشته دی ان ای از همدیگه جدا بشن به واسطه هلیکاز یک ساختاری به اسم رپلیکاسیون فورک یا دوراهی همانندسازی یا ارکیاد رپلیکاسیون به وجود میاد. از این رشته باید یک دی ان ای به وجود بیاد. از این رشته دی ان ای به عنوان رشته رهبر استفاده میکنیم. پریماز در واقع آنزیمی است که باعث ساخت یک رشته خیلی کوچیکی از آر ان ای میشه که به اون پرایمر میگیم. پرایمر محل آغاز رپلیکاسیون رو به ما نشون میده. در مرحله الونگاسیون یا ادامه دی ان ای پلیمراز 3 به پرایمر وصل میشه و شروع به آوردن بازهای نیتروژنی و نوکلئوتیدها میکنه که به صورت کاملا مکمل همدیگه در مقابل هم قرار میگیرن. دی ان ای پلیمراز تنها میتونه از جهت 5-3 حرکت کنه، به خاطر همین رشته رو انتخاب میکنه که جهت 3-5 داره و به صورت کاملا کمپلمنتاریو عمل میکنه و همینجور پیش میره تا به پایان برسه. اگه یادتون باشه تو رشته لیدر فقط یک پرایمر داریم، اما برخلافش در رشته رتردنته در رشته مخالف اون ما دارای چندین پرایمر هستیم و یک قطعاتی به نام فراگمنتوهای اوکازاکی به وجود میاد. در این رشته دی ان ای پلیمراز بعد از اینکه پرایمر ساخته شد شروع به عمل میکنه، ولی مجبور برخلاف اون جهت شروع کنه و شروع میکنه برای اینکه بتونه 5-3 رو ادامه بده میره جلو، یک پرایمر دیگه میخوره و میفته. این پروسه اینقدر تکرار میشه و پرایمرها اینقدر ساخته میشن و همینطور دی ان ای پلیمراز دوباره بازها رو میاره در کنار همدیگه قرار میده و جلو میره. این پروسه همینجور تکرار میشه و تکرار میشه. در مرحله آخر اکسونوکلئوزاس به وجود میاد. بعد میاد بازهای عالی رو جدا میکنه، نقش ترمیمی داره و بازهای مکمل رو وجود میاره برای اینکه رشته دی ان ای کاملا مکمل همدیگه باشه. مرحله ترمیناسیون وصل کردن دو رشته دی ان ای به وجود اومدن است به واسطه دی ان ای لیگاز. دی ان ای لیگاز دو تا رشته دی ان ای که تازه ساخته شده به هم وصل میکنه و پیچ و تاب میده و یک رشته دی ان ای ما دو تا مولکول دی ان ای وجود آوردیم که یکیشون از دی ان ای اولیه و رشته دیگه دی ان ای که تازه ساخته شده به وجود اومد. ممنون که ما رو همراهی کردید.